تیتر اول امشب: علی شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران میگوید دستگاه‌های امنیتی از محل سوء قصد به فخریزاده مطلع بودند. نگاهی به ترورهای مشابه در زیر ذره‌بین امشب. درخواست وزارت ارشاد جمهوری اسلامی از شماری از هنرمندان برای اعلام حمایت از محسن فخریزاده در شبکه‌های اجتماعیشان و با صدای بی صدا مثل یک کوه بلند، مثل یک خواب کوتاه. رضا موتوری 50 ساله شد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. 3 روز بعد از ترور محسن فخریزاده معاون وزیر دفاع ایران هنوز روایت‌ها و گزارش متفاوتی از چگونگی ترور و عاملانش منتشر میشه. از طرفی گفته شده که یک تیم عملیاتی بزرگ در این ترور نقش داشتن و از طرف دیگه میگن یک تیربار با کنترل از راه دور روی نیسان به طرف فخریزاده شلیک کرده و بعد منفجر شده. اما علی شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران امروز گفته که این ترور با ترورهای قبلی متفاوت بود. آقای شمخانی اسرائیل رو مسئول دونسته. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم به سراغ خبرنگارمون در اسرائیل، در اورشلیم. اشکان صفایی. اشکان، می‌بینم که رسانه‌های اسرائیلی هم همونطور که ما در رسانه‌های فارسی داریم این خبر رو 3 روز بعد از اتفاق افتادن همچنان دنبال می‌کنیم، با جدیت دنبال می‌کنن. بله، هنوز همین خبر یکی از خبرهای اول در رسانه‌های اسرائیل هست، هرچند که موضوع این که احتمال داره دولت از هم بپاشه امروز در واقع عصر امروز جای اون رو گرفت. اما تا الان 4 وزیر اسرائیلی در واقع گفتند که خبر ندارند که چه کسی عامل این قتل بوده. آخرین اونها میری رگه وزیر ترابری اسرائیل بوده، ساعتی پیش به این موضوع اشاره کرد. اما مهمترین اونها وزیر اطلاعات اسرائیل الی کوهن بود که در یک مصاحبه‌ای که با رادیوهای ارتش اسرائیل داشت گفت که خبر نداره چه کسی عامل این حمله بوده. این رو میشه در واقع به 2 نوع تفسیر کرد: یا اینکه اسرائیل این کار رو کرده ولی حتی وزیر اطلاعات هم از اون خبر نداره، یا اینکه خب واقعا اسرائیل عامل این حمله نبوده، چون که کسی واقعا وزیر اطلاعات رو تحت فشار نذاشته بود که به این موضوع در واقع اشاره کنه. اما وزیر اطلاعات اسرائیل به یک موضوع دیگه هم در این مصاحبه اشاره کرد و گفت که هر کسی که این کارو کرده خدمت بزرگی به منطقه و جهان کرده و تهدید هم کرد. گفت که هر کسی که در برنامه ساخت سلاح‌های کشتار جمعی باشه در واقع مورد متحرک است به گفته او. و نهایتاً این که به شدت هم انتقاد کرد از اتحادیه اروپا که این اقدام رو محکوم کرده و گفت که اروپایی‌ها یک بار دیگه سر خودشون رو زیر برف کردن. اشکان صفایی در اورشلیم، ممنونم از تو. نمیدونم قصه حضور جاسوسان اسرائیلی توی ایران رو در سریال تهران دیدید یا نه، اما حالا با ترور محسن فخریزاده انگار این فیلم‌ها و سریال‌ها واقعا داره توی روز روشن هم اتفاق میفته. امشب در زیر ذره‌بین نگاهی به عملیات‌های منتسب به دولت‌های خارجی در خاک ایران میندازیم. سریال تهران قصه یه جاسوس ایرانی اسرائیلیه که میخواد پدافند هوای ایران رو از کار بندازه تا اسرائیل بتونه تأسیسات هسته ایران رو بمباران کنه. عملیاتی که توی این سریال البته شکست میخوره. یه اتفاق بعد افتاده. یه مأمور موساد وارد ایران شده. اسرائیلیات میخوان یه کار بزرگ بکنن. همین امروز میخوام گیرش بندازم. اینو پیدا کن. Cops are here. You have to get out. I'm almost done. اما عملیات‌های منتسب به اسرائیل یا دولت‌ها و گروه‌های دیگه در ایران برعکس سریال تهران با موفقیت هم همراه بودند. از طرفی منتسب کردن هر حادثه آتش‌سوزی یا انفجار در ایران به دولت‌های خارجی هم تا حدی از موقعیت حساس ایران میاد. مثلا تیزیانا کوردا، تحلیلگر سیاسی، تعداد آتش‌سوزی‌ها و انفجارها بین اردیبهشت تا تیر سال 98 رو با 99 مقایسه کرده بود و به این نتیجه رسیده بود که با توجه به غفلتی که به زیرساخت‌ها وجود داره این حوادث طبیعی بودند. توی همون گزارش اما حادثه مثل نطنز رو مجزا کرده بود و نوشته بود که نیاز به تحقیق کاملتری داره.
با عملیات دزدی مدارک هسته ایران شروع کنیم. 50,000 صفحه و 163 دیسک از ویدیو و برنامه‌ها و گزارش‌های هسته‌ای ایران. عملیاتی که از شروع تا پایان حدود 6.5 ساعت طول کشید. نیویورک تایمز میگه چهارشنبه شب 11 بهمن سال 1396 ماموران موساد وارد انبار متروکه‌ای در تهران شدند. آژیرهای خطر رو قطع کردند و سراغ گاف صندوق‌هایی رفتن که اسناد مهمی رو داشتن و با مشعل 3600 درجه این گاف صندوق‌ها رو باز می‌کنن و قبل ساعت 5 صبح هم از انبار خارج میشن. برگردیم چند سال قبل‌تر. بین سال‌های 1388 تا 1390 4 نفر دانشمند هسته‌ای ترور شدن. ایران میگه که کار اسرائیلی‌ها بوده. بعضی‌ها ادعا می‌کنن که مسئول این ترورها واحد کیدون موساد بوده. کیدون یک واژه عبری به معنای سرنیز است. یا مثلا انفجار بیدگنه ساعت 12:50 21 آبان سال 1391. زاغه مهمات سپاه پاسداران در پادگان مدرس. دست کم 17 کشته از جمله حسن تهرانی مقدم فرمانده سپاه که میگن از پایه‌گذاران برنامه موشکی ایران بوده. جمهوری اسلامی تعدادی رو هم به عنوان متهم و عامل موساد دستگیر کرد و حتی ازشون اعتراف هم گرفت که بعداً معلوم شده اعترافات زیر فشار بوده و به اجبار. تصویر یکی از 10 دوربین امنیتی است که لحظاتی قبل از عملیات تروریستی را ثبت کرده است. عملیات بعدی عملیات دکتر عباسی بود که در اونجا من مسئول عملیات بودم. خرابکاری‌ها فقط به خرابکاری‌های فیزیکی محدود نمیشن. شنودهای الکترونیک، هک کامپیوتری و ساخت ویروس‌ها هم هستند. سر و کله استاکسنت بار اول تابستون سال 89 پیدا شد. یک بدافزار که مشخصاً برای تجهیزات آلمانی اتاق کنترل تأسیسات بوشهر و نتنز ساخته شده بود. ادعا میشه که این بدافزار به دست یگان 8220 موساد ساخته شده. ویروسی که شناساییش بسیار سخت بوده و خرابکاریش طوری بوده که میتونسته سرعت گردش سانتریفیوژها رو تغییر بده. حمله‌هایی که البته تموم نشده و مقامات ایران سال 97 هم بهشون اشاره کرده بودن و البته همین سالی که الان توش هستیم انفجار خجیر، انفجار نتنز و حالا ترور محسن فخریزاده رو هم باید به این حوادث که تعدادشون بیشتر از این هاست باید اضافه کرد. از حوادثی که هنوز در سطح شایع‌اند تا انفجارهایی که در این سالها در سایت‌های نتنز و پارچین و بوشهر اتفاق افتاده. حوادثی که بیشتر شبیه فیلم‌های پلیسی ان. شاید بشه اسمش رو جنگ سرد از نوع خاورمیانه‌ای گذاشت. اما مرتبط با خبر ترور محسن فخریزاده و بر اساس اطلاعاتی که به برنامه تیتر اول رسیده، بعضی از چهره‌های مشهور سینما و رسانه در ایران پیامی از حراست وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی دریافت کردند که از اونها خواسته شده درباره ترور او در شبکه‌های اجتماعی پست بذارن. در متنی که به برخی از اونها ارسال شده از اینکه این چهره‌های مشهور به گفته وزارت ارشاد سکوتی مرگبار در این باره داشتن انتقاد شده. شقایق نوروزی بازیگر از بارسلون با ماست. خانم نوروزی، چقدر مسبوق به سابقه است که معمولاً وزارت ارشاد به هنرمندان پیام‌های این چنینی بده؟ سلام به شما. خیلی زیاد. در واقع من می‌خواستم با این توضیح شروع بکنم که حمایت هنرمندان به ویژه بازیگران، اونایی که چهره دارن، در واقع سلبریتی‌ها، از مسئله یا عدم حمایتشون از یک مسئله دیگه چیزی نیستش که اونقدر در واقع تحت اختیار خودشون باشه. یعنی حقیقتا اینطوری نیستش که نظر شخصی اونها خیلی قویاً تاثیرگذار باشه. معمولاً ابلاغ میشه. حالا اینجا این پیامی رو که در واقع رئیس حراست وزارت ارشاد دادن، این پیام گله‌آمیز رو از اینکه چرا این کارو نکردن، شاید ما بتونیم یک نشانه‌ای بگیریم از اینکه خب اون پشت ظاهراً یک هسته مقاومتی وجود داره و به نظر میاد که دیگه مثل سابق اون تسلط رو ندارن در اینکه سلبریتی ها رعایت بکنن اون چیزایی که ازشون خواسته میشه. ممنونم از شما شقایق نوروزی، بازیگر سینما از بارسلون اسپانیا. با ما. اختلاف قوه قضاییه و کانون وکلای دادگستری سالهاست که به اشکال مختلفی ادامه داره. در تازه‌ترین مورد قوه قضاییه اداره‌ای به نام اداره کل نظارت بر وکلا تأسیس کرده و بخشنامه‌ای صادر کرده تا بر رفتار وکلا از لحاظ موازین اسلامی، حجاب، التزام به ولایت فقیه و نظام جمهوری اسلامی در دادگاه‌ها و حتی در فضای مجازی نظارت داشته باشه. همین موضوع اعتراضات زیادی رو از طرف کانون وکلا به همراه داشته. بابک پاکنیا، وکیل دادگستری از تهران، با ما. آقای پاکنیا، دلیل اصلی در واقع تأسیس چنین نهادی چه بوده؟ ببینید، بحث استقلال دستگاه قضایی موضوعی نیستش که منحصر به روزهای اخیر یا سالهای اخیر باشد. از ابتدای تشکیل نظام قضایی نوین و نظام دادگستری نوین در ایران همواره این بحث مطرح بوده و
کما اینکه وکلا از ابتدا خودشون رو مستقل از دستگاه قضایی میدونستن، چرا که یکی از عناصر اعتبار آراء صادر از محاکم به استقلال در واقع نهاد دفاع از نهاد قضاوت هست. خوشبختانه بعد از نخست وزیری روانشاد دکتر مصدق لایحه استقلال کانون وکلا تصویب شد، یعنی از 7 اسفند 1301 از آن زمان به بعد کانون وکلا استقلال پیدا کرد، نهاد وکالت از نهاد دادگستری جدا شد. اما در دهه‌های اخیر همواره کانون وکلا مورد هجمه قرار گرفته و به انواع مختلف استقلال کانون وکلا مورد تعرض قرار گرفته. برای اینکه کانون وکلا همچنان مستقل بماند 2 عنصر بسیار بسیار مهم رو ما لازم داریم. اولا اعتبار پروانه وکالت نباید منوط به امضا و تایید و تنفیذ دستگاه قضایی یا هر گونه دستگاه دولتی باشد. و دوم اینکه کانون وکلا باید خود انتظام باشد. متاسفانه طی بخشنامه‌های اخیری که از دستگاه قضایی صادر شده، صرف نظر از اینکه بخشنامه و آیین‌نامه نمیتواند مخالف با قانون اساسی یا قانون مصوب مجلس باشد و این بخشنامه‌ها مغایر با قانون مصوب مجلس هستند، صرف نظر از این موضوع متاسفانه وارد حوزه استقلال کانون وکلای دادگستری شده و بحث استقلال وکلا کاملا مخدوش می شود و الان ما حتی شاهد هستیم که موضوع رو به فراتر از قانون اساسی آورده اند و حتی تردید در ولایت فقیه یا حتی در واقع نقض حجاب در فضای مجازی رو هم مورد نظر قرار دادن و اون رو موجب تخلف انتظامی میدونن. بدین ترتیب متاسفانه ما شاهد هستیم که این بخشنامه ها به طور فاحش دخالت در بحث وکالت هست و اعتبار احکام قضایی رو مورد خدشه قرار خواهد داد. ممنونم از شما. بابک پاکنیا، وکیل دادگستری از تهران با ما. یکی از تأثیرات همه‌گیری کرونا در دنیا همه‌گیری خرید آنلاینه. تو این دوران قرنطینه خانگی بازار خرید آنلاین حسابی داغه. این روزها میتونید به راحتی بشینید تو خونه و از شیر مرغ تا جون آدمیزاد رو آنلاین سفارش بدید. این وسط یک سری شرکت‌های بزرگ مثل آمازون حسابی کسب و کارشون رونق گرفته، اما هستن شرکت‌ها و برندهایی که برعکس تا مرز ورشکستگی هم پیش رفتن. یکی از این برندهای معروف تاپ شاپه. همکارم بهاره خدابنده از مرکز لندن و در نزدیکی یکی از این فروشگاه‌های تاپ شاپ با ماست که به نظر میاد خلوت هم هست اگر بسته نباشه. بهاره، چه بر سر تاپ شاپ داره میاد؟ فرداد، مغازه‌های لندن در شرایط فعلی اغلبشون تعطیل هستن، بیشترشون به خصوص لباس فروشی‌هایی مثل لباس فروشی تاپ شاپ. ما الان توی مرکز لندن در آکسفورد سیرکس هستیم. تو خود لندن زندگی می‌کنیم، می‌دونی اینجا معمولاً جای سوزن انداختن نیست، به خصوص این موقع از سال که کمتر از 1 ماه به کریسمس مونده. معمولاً دم این مغازه‌ها این موقع صف کشیده شده که مردم دارن خرید کادوهای کریسمسشون رو می‌کنن. تمام این مغازه‌هایی که توی این ردیف می‌تونی ببینی معمولاً دمشون باید شلوغ باشه، به خصوص نزدیک به کریسمس. اما همونطور که الان می‌بینید چراغونی کریسمس شده، این مغازه‌ها هم چراغاشون روشنه اما درها بسته است و خبری از خرید و فروش نیست. و همینطور که خودت گفتی این قرار هست که یعنی اینها در واقع به خاطر قرنطینه هست که فعلا تعطیل هستن، اما در 2 روز آینده قرار هست که درهاشون باز بکنن. همونطور که گفتی خیلی از این مغازه‌ها همین در شرایط فعلی هم آسیب دیدن. تاپ شاپ که اسمش رو آوردی، مغازه‌ای که پشت منه، بخشی از یک شرکت بزرگتر به اسم آرکیدیا هست. شرکت آرکیدیا برندهای دیگه مثل برتون، مثل اونز، اینا همه فروشگاه‌هایی هستن که به شدت محبوبیت دارن توی بریتانیا. این شرکت بزرگ، شرکت مادر که شرکت آرکیدیا باشه، الان با مشکل مالی شدیداً روبرو هست و انتظار میرفت که حتی امروز اعلام ورشکستگی بکنه یا تصمیم بگیره که تجزیه بشه و همه این برندها رو بفروشه که تا این لحظه اعلام نکرده. اما میدونیم که 13,000 نفر کارکنان این شرکت امروز تلفن به دست منتظرن که ببینن خبر میاد که به قول ما شب عیدی اینها بالاخره کارشون رو دارن یا کارشون رو امکان داره که از دست بدن. چیزی که دغدغه بزرگیه براشون اینه که طبق قانون بریتانیا اینا اگر که کارشون رو از دست بدن باید که بتونن مزایایی رو برای بیکاری، حقوق بیکاری در واقع بتونن دریافت بکنن. اما با توجه به این مشکل مالی که پیش اومد الان نگران هستن که در اون مزایا هم وقفه ایجاد بشه. اما خب اینجا میدونیم که حزب کارگر هم حتی داره فشار میاره که تا جایی که ممکن هست بتونه که حقوق و مزایای این
افراد رو بگیره. منتها من اشاره بکنم به این مسئله خرید آنلاین که خودت هم گفتی. شرکت آرکیدیا یکی از شرکت‌های بزرگه که با مسئله مالی روبرو شده در جریان کووید 19 به خاطر کووید 19 است که الان درست لب مرز قرار گرفته. منتها خیلی از تحلیلگران معتقدن که میدونیم که البته پارسال همین شرکت با ظهور مشکل مالی روبرو شده بود و دلیلش این بود که خیلی از تحلیلگران معتقدن به خاطر اینکه سرمایه‌گذاری نکردن برای اینکه خرید و فروش آنلاین داشته باشن و بنابراین در رقابت با فروشگاه‌هایی مثل زارا اون برای خیابونه یا H&M که مغازش این طرف خیابونه یا گپ که مغازش روبروی همینجاست، اینها همشون فروشگاه‌های آنلاین داشتن و در چند سال اخیر سعی کردن که در واقع بتونن از طریق دیجیتال خرید و فروش بکنن. برای همین هنوز به حدی که آرکیدیا از این مسئله ضربه دیده ضربه نخوردن، ولی می‌بینیم که آرکیدیا به وضوح داره ضربه این سرمایه‌گذاری و تصمیم اشتباه رو می‌بینه. بهار خداونده در مرکز لندن روبروی تاپ شاپ که از فروشگاهی که ممکنه طی ساعت‌ها و روزهای پیش رو اعلام ورشکستگی بکنه. ممنونم از تو. صادق دولتشاهی مدیر بازاریابی برند موسکینو هم از لندن به ما پیوسته. آقای دولتشاهی، به نظر می اومد که بسیاری از شرکت‌ها دارن کم کم کسب و کارهاشون رو به سمت آنلاین میبرن، به خصوص در زمینه فروش لباس و اینها، اما شاید این ویروس کرونا و بحرانی که به وجود آورده در واقع تسریع کرده این رو. همطور که داریم میبینیم در گزارش همکارم هم بهش اشاره شد، بعضی برندها حتی در آستانه ورشکستگی قرار گرفتن. بله، یعنی برند تاپ شاپ که خیلی ساله که خیلی مشکلایی به خصوص داره، برای اینکه همونجور که همکار شما گفتن پول خرج نکردن، پول نذاشتن توی کمپانی و همینجور بیزنسشون بدتر شده. در این حال که شرکت‌هایی مثل boho.com یا ایسوس اومدن که اون خریدار جوون اونجا خرید میکرد و مارکت شیر رو به قول معروف از دست داد. بر من عجیب هستش که به هر حال شرکت‌هایی مثل ایبی و آمازون امروز و دیروز که نیومدن، الان مدتی هستش که شکل گرفتن. چطور هست که برندهای بزرگی مثل تاپ شاپ در واقع فکر چنین روزهایی رو نکردن؟ برای اینکه فکر نمی‌کردن اولا که پندمیک بشه، یعنی هیچ کس فکر نمی‌کرد که پندمیک بشه. بعدم بعضی از بستگی به منیجمنت هر شرکتی داره. بعضی از منیجمنت‌ها آینده بین نبودن، فقط آینده نزدیک رو می‌دیدن و آینده دور رو نمی‌دیدن. فرق این پندمیک این شده که همه مردم، نه فقط جوونا بلکه میون سالا و حتی مسنام شروع کردن آنلاین خرید کردن. اما در زمینه لباس همیشه یک بحثی بود. مثلا این لپتاپ من اگه بخوام آنلاین بخرم میدونم که همشون شبیه هم هستن، تغییر خاصی نخواهد بود اگر من برم در فروشگاه. اما لباس بالاخره به تن آدم چه شکلی دیده میشه، آیا باید تغییری درش ایجاد بشه؟ همیشه این تصور رو ایجاد میکرد که احتمالاً برای کفش و البسه مردم به فروشگاه‌ها برن. فکر میکنید آیا به خصوص حالا بعد از کرونا این رفتار هم تغییر خواهد کرد و مردم رضایت خواهند داد به اینکه حتی لباسشون رو آنلاین بخرن؟ 100%. برای اینکه شما میتونید، برای اینکه برگردوندن اون لباس خیلی آسون شده. شما اگه لباس که میاد در خونتون بهتون نخوره یا دوست نداشته باشین، خیلی آسون میتونیم برگردونیم و برای همون شاپینگ واقعا میره آنلاین. یعنی آینده خرید لباس پردیکت کردن که تا چندین سال دیگه 30% آنلاین خواهد بود تا 2-3 سال آینده. صادق دولتشاهی مدیر بازاریابی برند موسینکو، ممنونم از شما. مرسی. امروز درست نیم قرن از نمایش یکی از مطرح‌ترین فیلم‌های سینمای ایران یعنی رضا موتوری میگذره. فیلمی که هم برای چند نسل خاطر انگیزه و هم مفاهیمی تازه از تضاد طبقاتی و تعارض فرهنگی در جامعه شهری ایران رو با خودش به جامعه و فرهنگ ایران آورد. رضا موتوری 10 آذر سال 1349 در بهترین سینماهای تهران و چندین شهر دیگه به نمایش درآمد و بعد از چند هفته اکران یکی از پرفروش‌ترین فیلم‌های سال شد. رضا موتوری، نام یک پدیده شکوهمند و بی همتا از سینمای ایران. جون همتون زیر این بازاشه بمب منفجر میشه. این سومین فیلم مسعود کیمیایی بعد از موفقیت بی‌نظیر قیصر بود که بعضی از شعرهای شاخص سینمای متفاوت و معترض ایران در اون زمان در ساختش مشارکت داشتند. رضا موتوری داستان یک دزد حرفه‌ایه که بعد از سرقت و رو دست زدن به شرکاش برای ردگم کردن خودش رو به دیوونگی میزنه و در بیمارستانی روانی بستری میشه. ولی اتفاقات غیرمنتظره‌ای هم براش رخ میده. ترانه محبوب مرد تنهای فرهاد که برای این فیلم ساخته شده و سروده شهریار قنبری بود، یکی از عوامل محبوبیت این فیلم بود.
بسیاری از منتقدان مشهور ایرانی در اون زمان از جمله پرویز دوایی با نقدهای مثبت از این فیلم استقبال کردند و اون رو نمایانگر تقابل طبقاتی بین رضا موتوری با طبقه بالاشهری و تعارض فرهنگی سنت و مدرنیته خوندن. این فیلم در جشنواره سپاس که به تازگی تأسیس شده بود برنده 2 جایزه برای بهروز وثوقی بازیگر نقش اول مرد و اسفندیار منفردزاده آهنگساز فیلم شد. نیم قرن بعد از نخستین نمایش فیلم، رضا موتوری همچنان برای چند نسل از سینما دوستان ایران یک فیلم محبوبه. عباس قراضه بگیم رضا موتوری ما فیلمی که با پایان تلخ و مرگ قهرمانش یه جور نوستالژی برای خیلی هاست که دهه پرآشوب 50 رو در ایران تجربه کردن یا به تحولات فرهنگی و اجتماعی و سیاسی اون دهه که با انقلاب همراه شد علاقه‌مندند. تقی مختار، نویسنده و منتقد سینما از واشنگتن با ما. آقای مختار، شما می‌دونم که فیلم رو در زمان خودش دیدید، در جشنواره‌ای هم که جایزه گرفت شرکت کردید. فکر می‌کنید میراث این فیلم چه است؟ می‌دونم یکی از اون فیلم‌های بسیار تاثیرگذار دهه 50 است، شاید نه به اندازه قیصر اما در همون کالیبر شاید. والا خب همونطور که می‌دونید فیلم رضا موتوری از همون موقعی که به نمایش درآمد به صورت یک کالت مووی در سینما ایران شناخته شد و همچنان هم منتقدین و دوستداران اون فیلم به عنوان یک فیلم کالت ایرانی بهش نگاه میکنن و دلیلش هم عمدتاً این بود که در اون دوره از لحاظ بستر سیاسی اجتماعی اگر نگاه کنیم به جامعه، در دهه 40 خب تحولاتی در ایران اتفاق افتاده بود که مناسبات اجتماعی رو کاملا دگرگون کرده بود و مسعود کیمیایی بعد از موفقیت واقعا غیر مترقبه فیلم قیصر دستش باز شده بود که بتونه یه فیلم دیگری بسازه و مردم هم انتظار داشتن که بتونه یه فیلمی در همون ردیف قیصر درست کنه. در نتیجه رضا موتوری محصول برخورد سنت و مدرنیته هست که در اون دوره خیلی مطرح بود و همونطور که از داستان این فیلم برمیاد و نوع قهرمانسازی و پرورش حوادث و کاراکتر فیلم که میبینید شکلی پیدا میکنه که سنت ها رو آقای کیمیایی آورده بود ازش جانبداری میکرد در تقابل با مدرنیته‌ای که در اون دوران در جریان بود در ایران و خب یک مقداری هم سعی میکرد که مثلا یک تقابلی هم با سینمای تجاری اون دوره که به عنوان فیلم فارسی شناخته میشد نشون بده، ولی متاسفانه خود فیلم اگر از نقطه نظر نقد جدی فیلم بخوایم نگاه کنیم خودش دچار تناقض هست و از ضمن اینکه داره سینمای مبتذل اون دوران رو نقد میکنه خودش هم از همون عناصر و عواملی که در فیلم‌های تجاری اون دوره وجود داشت استفاده کرده ولی به شکل تازه‌ای اونها رو نشون داده. یکی از عوامل مهم موفقیت این فیلم موسیقی اسفندیار منفردزاده و اون ترانه معروف مرد تنها از شهریار قنبری بود که به صورت خوبی در قسمت پایانی فیلم ازش استفاده شد و تأثیر خیلی عمده‌ای گذاشت روی محبوبیت این فیلم و همونطور هم که اشاره کردید بعضی از منتقدین فیلم در اون دوره از جمله خود من و بیشتر البته آقای پرویز دوایی که خیلی دوستی نزدیکی هم با کیمیایی داشت در معرفی این فیلم نقش بسیار بسیار عمده‌ای داشتند و
داستان پردازی هایی هم البته درباره این تأثیر فیلم شده که زیاد با واقعیت که در خود فیلم هست منطبق نیست. اما همونطور که عرض کردم رضا موتوری فعلا در این 50 سال گذشته به صورت یک کالت در اومده و از محبوبیت فوق‌العاده‌ای برخورداره. تقی مختار، نویسنده و منتقد سینما از واشنگتن، ممنونم از شما. خب به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. اشاره بکنم که کمی دیرتر میتونید این برنامه رو در یوتیوب هم دنبال بکنید. تا فردا و تیتر اولی دیگر، وقت بخیر و بدرود.